شنگول و منگول و حبه انگور. روزی روزگاری نزدیک جنگلی سیاه و تاریک مامان بزی با 7 بچهش توی یه خونه کوچیک و قشنگ زندگی میکرد. یه بار مسابقه مشت زنی بین بزا برگزار شد. بزای جنگل سیاه برای مسابقه اومده بودن. گرند بولی برنده امشب ریدیگه ماست. کس دیگه هم هست که بخواد گرند بولی رو به مبارزه دعوت کنه؟ بالاخره یه حریف براش پیدا شد. خانوم شاخدار بزرگ، مارتای بزرگ. سرا رو به روی همی 3 2 1 برجرگید. هر دوتا بز با همه قدرتشون شروع کردن به مبارزه کردن. گرندبولی خیلی بهتر از مامان بزی بود. نزدیک بود مامان بزی از رینگ بیفته بیرون. زود باش مامان، زود باش، قدرت مامان رو بهش نشون بده. بعد از تشویق بزغال کوچولو مامان بزی بز بزرگو در 3 حرکت هل داد و از رینگ پرتش کرد بیرون. همه بزغال کوچولوها دور مادرشون جمع شدن و بغلش کردن. مامان تو نشونش دادی، هورا! گرگ مکار و هیله‌گری که وسط جمعیت قایم شده بود داشت اونا رو نگاه میکرد. کل بزغاله داره، یعنی کل غذای خوشمزه واسه من. بیایم بریم بزغاله ها، باید برم بازار برای خونه خرید کنم. مامان بزی با بزغاله هاش از اونجا رفت. گرگم تصمیم گرفت دنبالشون بره تا بفهمه اونا کجا زندگی میکنن. همینطور که داشتن میرفتن مامان بزی شک کرده بود، اما وقتی برگشت هیچ کس اونجا نبود. اما بعد رد پای گرگو دید. ای گرگ مکار، بالاخره یه درس حسابی بهت میدم. وقتی به خونه رسیدن مامان بزی مجبور شد برای خرید از خونه بره بیرون. الان میخوام برم بیرون خرید کنم. نباید در رو به روی هیچ کس باز کنیم. یادتون نره یه گرگ بدجنس همین دور و بر کمین کرده. اون سیاهه، پنجه های ترسناک و صدای کلفت و خشن داره. اگه کسی در زد در رو باز نکنید. خداحافظ، مراقب باشین. خدا